سلام و درود دارم به شما همه هموطنان بسیار عزیزم در ایران و خارج از ایران در برنامه امروز و فردای ایران از تلویزیون ایران فردا با خوشحالی از این که باز هم در خدمتتون هستم. ما این روزها همش شاهد مسائلی هستیم که به هر حال به رغم این که جمهوری اسلامی و نمایندگانش مثل آقای روحانی و سرکردگانش مثل آقای خامنه‌ای مرتب در طبل توخالی میزنن که چقدر قوی هستن و کجا ایستادن و چه میکنن و چه خواهند کرد و امریکا تنها مونده و ما هستیم که همه رو داریم، میبینیم که چنین نیست و جمهوری اسلامی در تنگنای خودش و در گوشه دیواری قرار گرفته که راه فرارش لحظه به لحظه مسدودتر میشه. به همین معنا همین شاید که یکی دو ساعت پیش خبر جدید این که به هر حال فرانسه هم حساب سازمان‌های سیاسی ایران یعنی وزارت خارجه و وزارت اطلاعات و چند شخص رو مسدود کرد از نظر سیاسی، و از طرف دیگه ما شاهد این هستیم که مسئله وضعیت آشفته اقتصادی در ایران، مسئله ارز خارجی و همینطور ادامه تحریم ها که در چند هفته آینده میتونه مسئله رو بیشتر و بیشتر عیان بکنه. ببینید امروز وقتی که از دیشب تا به الان شاهد مسئله دلار هستیم در ایران، میبینیم که باز بازی 40 ساله گذشته جمهوری اسلامی ادامه پیدا کرده. یعنی این که دلاری که در سر انقلاب 7 تومن بود یا 6 تومن و 7000 بود به یک باره میتونه که 2-3 هزار برابر افزایش پیدا بکنه، ولی این بازی ادامه داشته باشه. به این معنا که شما در نظر بگیرید از شروع انقلاب از دلار 7 تومانی تا دادن دلار 400 تومانی به آقای از زمان آقای رفسنجانی به آقای خاتمی، دلار 1200 تومانی آقای خاتمی و احمدی نژاد و 3700 تومانی 200 تومانی نمیدونم چقدر به دادن آقای روحانی، و امروز بازی دلار 20,000 تومانی، و در نهایت مثل همیشه شاهد این خواهیم بود که در هر دوره حکومت با 3 برابر کردن قیمت دلار تونسته که مردم رو 3 برابر بدبخت‌تر و در نهایت این 40 سال 1000 برابر آشفته‌تر و فقیرتر و گرسنه‌تر بکنه. ولی در این مرحله من مهمترین مسئله ای که توی این روزها برام خیلی خیلی مهم بوده مسئله کامیوندار هاست در ایران. اعتصابی که کردن، اعتصابی که نیازمند حمایت ماست که تنهاشون نگذاریم، حمایت همه قشرهای جامعه. اونا چی میخوان؟ اونها هیچی نمیخوان. اونها میگن که ما به مرحله گرسنگی رسیدیم، ما به مسئله معیشتی داریم، ما مسئله سوخت داریم برای این ارتباطات حمل و نقلمون، ما مسئله لوازم یدکی داریم، مسئله لاستیک داریم، غیره و غیره. اینها چیز دیگه ای نمیگن. فقط همین بحث هاست که جمهوری اسلامی رو نگران کرده و میخواد به هر شکلی پاسخ خوب باشه. پاسخ جمهوری اسلامی چیه؟ میگه که باز مثل همیشه میگیریم، میبندیم، میکشیم، اعدام میکنیم. ولی در نهایت چه اثری اینجا میتونه داشته باشه؟ ببینید مفهوم اعتصاب رو اگر که ما در دنیا نگاه بکنیم، یکی از بیشترین اعتصاب ها در کشور ژاپن انجام میشه. میدونید اعتصاب در کشور ژاپن به چه شکله؟ در 90% و بیشتر مواقع اعتصاب اینه که اون کارمند، اون کارگر به رئیس و مسئولش سلام نمیکنه. همین، فقط همین، سلام نمیکنه. در سلام نکردن یک روز به 2 روز بیانجامه وزیر مربوطه مجبور به استعفا میشه. اگر که این 48 ساعت به 72 ساعت بیانجامه، نخست وزیر زیر علامت سوال میره و مجبوره که به حال استعفا بکنه.
ما چه میکنیم؟ ما در مرحله اعتصاب در کجا قرار داریم؟ ما در مرحله اعتصاب که هیچ گونه عملکرد سیاسی هم میتونه نداشته باشه، در مرحله اول بحث اصلی سقوط به مرحله گرسنگی است. این از طبقه پایینش، طبقه متوسطش رو در نظر بگیریم که یک استاد دانشگاه میتونه که در یک چند ماه پیش مثلا $1,000 حقوقش باشه، امروز یا دو روز پیش 48 ساعت پیش میتونه $200 شده باشه و یا در نهایت به $400-500 برسه. یعنی این که به یک چهارم، به یک سوم، به یک دوم برسه و اون هم به مرحله پایین سقوط بکنه، یعنی عملا طبقه متوسط ما از بین بره و ما که زحمت‌های بسیار برای طبقه متوسط کشیده شده، چون از طریق طبقه متوسط که یک روز میشه به دموکراسی، به آزادی، به برابری راه پیدا کرد. ولی در همه این موارد ما شاهد این هستیم که امروز از جامعه ایران در طبقات اجتماعی که نگاه بکنیم، طبقات اقتصادی رو در روش بگذاریم، ببینیم که این فروریزی و این سقوط جامعه به طبقه پایین گذشته از اون درصد بسیار کمی که در اون بالا قرار گرفته، شامل رهبران و مسئولان و آقازاده حکومتی است، بقیه در یک نگرانی مفرط و قشر نزدیک به 60 میلیونی جامعه به قول مسئولان و نمایندگان مجلس شورای اسلامی در حد گرسنگی و زیر خط فقر قرار گرفتن. در این مرحله است که ما فکر میکنیم که نگاه به آینده ایران، نگاه به بچه هامون چی میتونه باشه. شما ببینید همین اعتصاب کامیوندارا رو نگاه بکنید که اثرگذارترین اعتصاب، اونها بازم هیچی نمیگن، ولی در نهایت وقتی که به اینها نگاه میکنیم که نگاهشون به مسئله اعتصاب چیه، اثرگذارترین اعتصاب رو هم همین کامیون های رانندگان کامیون و کامیون دارا دارن. اینا کیان؟ مگه اینها غیر از اینه که اونهایی که مالک هستن با هزار بدبختی و قسط تونستن که یک کامیونی رو با وام های بیشمار و به هر حال از نفس افتادن هدایت بکنن و به این مرحله برسن. ولی این همین اثرات این اعتصاب کامیون داراست که میتونه که راه به جایی ببره. بدون تردید تمام اقشار اجتماعی توی این مسئله دخیل هستند. معلم هست، کارگر هست، جوان بیکار هست، بیمار بدون دارو هست، اون سالمند که سالهای دراز عمرش رو زحمت کشیده حالا مواجه خواهد شد با اندکی زمان، متاسفم که این رو بگم، که حقوق اون حقوق حد اقل بازنشستگی هم بهش نرسه. ما در یک دیکتاتوری زندگی میکنیم بدون شک، ولی این دیکتاتوری ما با دیکتاتوری های همه دنیا متفاوته. شما ببینید من چند نمونه از دیکتاتوری ها رو اگر برای شما مثال بزنم، شاید اولینش رو از زمان ناپلئون بناپارت نگاه بکنیم، 200 چند سال پیش، همچنان که این دوره دیکتاتوری ماکسیموم 20 سال طول کشیده، ما شاهد این هستیم که هنوز قوانین ناپلئونی در فرانسه وجود داره. هنوز جای جای پاریس رو که نگاه بکنیم، در جاهای مختلف فرانسه رو نگاه بکنیم، اثرات این دیکتاتوری ناپلئون حداقل برای مردمش وجود داشته. این پل‌های رود سن رو نگاه بکنیم، همه اینها این NP که نوشته میشه علامت‌های ناپلئونه. بسیاری از جاهای دیگه هیتلر رو نگاه بکنید، او هیتلر هم یه دیکتاتور بود. پایه‌های صنعتی آلمان، این اتوبان‌هایی که همچنان وجود داره. برگردیم به منطقه خودمون، به صدام حسین نگاه بکنیم، در زمانی که قبل از صدام حسین در حال این مجموعه‌ای که اسمش عراق از حد اقل‌ها هم برخوردار نبود، در زمان صدام حسین تونست به یک آموزش حد اقل، به یک بحث بهداشت منطقه‌ای که بالاترین در زمینه خودش بود تو منطقه قرار بگیره. به قذافی نگاه بکنیم، این قذافی رو شما ببینید که
در عرض دوران دیکتاتوریش حداقل مردمش در یک رفاه زندگی کردن. همه اینها مشکلات سیاسی داشتن، ولی همین قذافی بود که سقوطش باعث این شده بودش که گفت دیگه از بانک بین الملل وام نگیرید، من این کار رو انجام میدم. رودخونه بین پنج کشور رو به وجود آورد. همه اینها، اسپانیا رو نگاه بکنیم، فرانکو رو نگاه بکنیم، حداقل یک میراث آزادی در جامعه خودش در اسپانیا به وجود آورد. این مجموعه همه میتونه که مربوط بشه به این که هیچ کدوم اینها، این دیکتاتورها، هیچ کدومشون در تاریخ خودشون ما نمیبینیم که حتی صدام و قذافی، فرانکو و نمیدونم ناپلئون و هیتلر به جای خود، حتی صدام و قذافی هم ما امروز نمیبینیم که فلان مقدار ثروت از خودشون باقی گذاشته باشن، یا بچه هاشون یا فامیل و اقوامشون بتونن اونها رو امروز استفاده بکنن. امروز برگردیم به جمهوری اسلامی، وقتی که به 40 سال گذشته نگاه میکنیم شاهد این هستیم که به هر حال سقوطی که جامعه ایران کرده، ایران رو رو به ویرانی برده. در ازایش مسئولین جمهوری اسلامی در امریکا و کانادا و اروپا و دیگر کشورهای دنیا چه ثروتهایی رو دارن و چه زندگیهای مجللی رو برای خودشون درست کردن و مردم ایران در چه گرسنگی به سر میبرن. این مجموعه همه و همه مقایسه هایی است که ما بین دیکتاتورها میتونیم بکنیم. عرض کردم همه این دیکتاتورها مشکلات سیاسی تو جامعهشون داشتن، ولی حداقل میتونیم بگیم که 99% اینها دزد و اختلاسکر مثل حاکمین جمهوری اسلامی نبودن. امروز ما مجبور هستیم که بتونیم راهی رو پیدا بکنیم که از این فاجعه جمهوری اسلامی نجات پیدا بکنیم. نجات پیدا کردن از فاجعه جمهوری اسلامی دست به دامن ترامپ و افراد دیگه و غیره اینها نیست، چون ما 150 سال تاریخ آزادی خواهی و برابری خواهی داریم. برگردیم به خودمون، برگردیم ببینیم که راهی که برای آینده کشورمون هست چیه. یکیش همین حمایت از همین اعتصاب کامیونداراست، اعتصابی که دیگه بحث سیاسی نیست. نمیگن که ما میخواییم که حکومت رو سرنگون کنیم، میگن که ما میخواییم که به حد اقل های خودمون، به حد اقل این گرسنه نمونیم، تشنه نمونیم. معلم همینو میگه، کارگر هم همینو میگه، دانشجو هم همینو میگه، بازنشسته هم همینو میگه. این مجموعه رو ما بهش برسیم و بتونیم که این حرکت رو به وجود بیاریم. ناگزیر هستیم در این مرحله رانندگان کامیون و کامیوندارامون رو تنها نگذاریم. مطمئن هستم که به فکر فرو میریم و این کار رو خواهیم کرد. سپاسگزارم. Boom, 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 boom